تیرباران اسیران توسط طالبان. سازمان ملل از نقض جدی حقوق بشر در پنجشیر ابراز نگرانی کرد. حمایت تاجیکستان از تاجیکان افغانستان. سراج الدین مهرالدین میگوید که تاجیک‌ها بخش عمده از جمعیت افغانستان را تشکیل می‌دهند و باید در حکومت باشند. خواست پاکستان مبنی بر بازداشت رهبر جیش محمد در افغانستان. طالبان حضور مولانا مسعود اظهر در افغانستان را تکذیب کرد. و وزیر خارجه روسیه میگوید که طالبان به تعهدات خود عمل کنند و دولت فراگیر تشکیل دهند. سلام و وقتتان بخیر. به خبرهای ساعت 10 از آموج نیوز خوش آمدید. به دنبال کشته شدن شمار از اسیران توسط طالبان در پنجشیر، سازمان ملل متحد در مورد نقض جدی حقوق بشر در این ولایت و مناطق دیگر افغانستان شدیداً ابراز نگرانی کرد. یونما میگوید وضعیت را زیر نظر دارد و خواهان به عدالت کشیدن عاملان هر جنایت است. یونما دفتر نمایندگی سیاسی سازمان ملل در افغانستان روز چهارشنبه در خبرنامه میگوید طرفهای منازعه علاوه بر احترام به حقوق زندانیان تعهدات بین المللی روشن دارند. در روزهای اخیر تصاویر متعدد از پنجشیر منتشر شد که نشان میدهد افراد طالبان پس از اسیر گرفتن نیروهای جبهه مقاومت ملی آنها را تیرباران میکنند. یونما گفته است که در مورد ادعاهای اخیر در پنجشیر در خصوص نقض جدی حقوق بشر نگران است. طبق گزارش‌های منتشر شده، طالبان اخیراً فرمانده محمدیار و 6 نفر از نیروهایش را پس از یک درگیری طولانی در منطقه شابه ولایت پنجشیر به اسارت گرفته و آنان را تیرباران کرده است. روز گذشته ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان گفت که در عملیات پاکسازی این گروه در پنجشیر دست کم 40 تن از نیروهای جبهه مقاومت کشته و بیش از 100 تن آنان اسیر شدند. صبغت الله احمدی سخنگوی جبهه مقاومت در توییتر نوشت که این رفتار طالبان با اسیران جنگی نقض سره کنوانسیون سوم ژنوا است. بر اساس کنوانسیون ژنوا مصوب سال 1949 که همه کشورها از جمله افغانستان آن را پذیرفته و ملزم به اجرای آنند، ناظر بر رفتار طرفهای درگیر با اسیران جنگی است. در این کنوانسیون نه تنها کسی اجازه کشتن اسیران جنگی را ندارد، بلکه رفتار انسانی با اسیران باید تضمین شود. با شدت گرفتن درگیری‌های مسلحانه بین نیروهای مقاومت و طالبان، وزیر خارجه تاجیکستان گفته حکومت افغانستان باید متشکل از همه اقوام از جمله تاجیک‌ها که بخش عمده از جمعیت این کشورند باشند. سراج الدین مهرالدین افزود در این مورد گفتگوی مسالمت آمیز در افغانستان لازم است. امام علی رحمان و ولادیمیر پوتین رؤسای جمهور تاجیکستان و روسیه میگویند تاجیک‌ها بخش عمده از جمعیت افغانستان را تشکیل می‌دهند. آقای رحمان در این مورد حتی با شاه محمود قریشی وزیر خارجه پیشین پاکستان گفتگو کرده بود. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه نیز گفته بود که طبق برآوردها 40 تا 47% جمعیت افغانستان تاجیک هستند و باید در حکومت باشند. پوتین با اعلام این که روسیه با تمام جریان‌های سیاسی افغانستان در تماس است و روابط نسبتاً پایدار دارد تاکید کرده بود ما می‌خواهیم مصالحه قابل قبول را شاهد باشیم و مسائل پیشروی کشور تنها با کمک سلاح حل نشود، طوری که اخیراً بوده است. طالبان مدعی‌اند که حکومت فراگیر دارند و همه اقوام هم در حکومتشان حضور دارند. با این حال این گروه در ولایات مختلف دست به عملیات گسترده نظامی علیه مخالفان خود زده و روز گذشته هم ویدیویی از تیرباران نیروهای مقاومت را منتشر کرد. وزارت خارجه طالبان پناه دادن به مولانا مسعود اظهر رهبر گروه جیش محمد را تکذیب کرد. وزارت خارجه طالبان روز چهارشنبه در اعلامیه گفت که این گروه اجازه نمی‌دهد مخالفان مسلح هیچ کشور در افغانستان فعالیت کنند. پاکستان اخیراً از طالبان خواسته که رهبر جیش محمد را دستگیر کند. روز گذشته رسانه‌های پاکستانی به نقل از یک مقام عالی رتبه این کشور گزارش دادند که وزارت خارجه پاکستان با ارسال نامه‌ای به طالبان خواهان دستگیری مولانا مسعود اظهر رهبر یک گروه شعبه نظامی ضد هند شده است. بنابراین گزارش‌ها پاکستان از طالبان خواسته است که مخفیگاه رهبر جیش محمد را پیدا کرده که از نظر پاکستان احتمالاً در ننگرهار یا کنر است. در اعلامیه وزارت خارجه طالبان آمده است از همه طرف‌ها می‌خواهیم که از چنین ادعاهای فاقد هر گونه مدرک و مستندات خودداری کنند.
چون این ادعاهای رسانه‌ای میتواند روابط دو جانبه را به طور نامطلوب تحت تاثیر قرار دهد. جیش محمد گروه اسلامگرا و شبه نظامی است که به دنبال جدا کردن کشمیر از هند از راه مبارزه مسلحانه است. این گروه در سال 2000 توسط مولانا مسعود اظهر در کراچی به وجود آمد. مسعود اظهر از جنگجویان کشمیری سابق حرکت المجاهدین سالهای زیاد در هند زندانی بود تا اینکه در ماجرای هواپیماربایی همقطارانش در قندهار افغانستان در 1378 در تبادل با مسافران هندی آزاد شد. یک مقام ارشد پاکستانی به جیونیوز گفته است: ما نامه یک صفحه‌ای به وزارت خارجه افغانستان نوشتیم و در آن خواستیم که موقعیت او را پیدا کرده گزارش داده و دستگیر شود. پس از تسلط طالبان بر افغانستان نگرانی در مورد حضور گروه‌های تروریستی در افغانستان افزایش یافته است. اخیراً ایمن الظواهری رهبر القاعده در کابل در حمله هوایی امریکا کشته شد. سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه گفته: ما از طالبان می‌خواهیم که به تعهدات خود در مورد آشتی ملی و تشکیل دولت فراگیر که منعکس کننده منافع همه جریان‌های قومی و سیاسی باشد عمل کنند. روسیه پیش از این از طالبان خواسته بود که با مخالفان خود گفتگو کنند و برای تشکیل حکومت فراگیر تلاش کنند. آقای لاروف تاکید کرده بود روسیه فقط در صورت از طالبان حمایت می‌کند که پس از گفتگوها در افغانستان حکومت فراگیر تشکیل شود و همه جریان‌های سیاسی در آن حضور داشته باشند. با این حال روسیه روابط نزدیک با طالبان دارد. این کشور پس از سقوط حکومت پیشین افغانستان سفارت خود را فعال نگه داشت و دیپلمات طالبان را در مسکو هم پذیرفت. همچنین پس از حمله انتحاری در ورودی کنسولگری سفارت روسیه در کابل که منجر به کشته شدن 2 کارمند این کنسولگری شد، سخنگوی وزارت خارجه روسیه اعلام کرد که تلاش بدخواهان تأثیری بر گفتگوهای مسکو با طالبان ندارد. آقای لاروف در گفتگو با خبرگزاری خاور تاجیکستان از طالبان خواسته است که برای مقابله با گسترش تروریسم و مواد مخدر نیز تلاش کنند. روسیه پس از آن که داعش مسئولیت حمله انتحاری به سفارت این کشور در کابل را بر عهده گرفت، خدمات کنسولی خود را به تعلیق درآورد. سرگئی لاروف میگوید طالبان باید برای ثبات وضعیت افغانستان به تعهدات خود پابند باشند.